علی، لعنت به دشمن علی، لعنت به دشمن علی، لعنت به دشمن علی، بگو بگو اللهم لعن اول ظالم ظلم حق محمد و آل محمد. اللهم لعن الجبت و الطاغوت و اللات و العزی و ابنتیهما و اشباههم بعدد ما احاط به علمه. لعنت به دشمن علی. ها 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 صدا تو بل کن. هر وقت خسته شدی تمومش کن.